کمان رستم سال نو مبارک شه، موسوم کشت و کار آمد مبارک. قانون وطنی عمر از 35 سالش است. یعنی که خودت هیچ عروسی هم نکردی؟ نه، دم فوت کردن پدر ما کدام 10 لک روپیه مصرف شده. میگیم که مراد از ما خفه و قار نکنه، غریب آزاری زیادتر شده. چی از بگو اگه فهمیدی امیال اینجا چی است؟ متواضع خرک؟ شما خرک میگی؟ پارک شارنه اولین دفعه آمد یا آدمی 3 دفعه که از نیمروز کابل آمده بودی آمد؟ نه، امی 3 دفعه که به کابل آمدم به پارک شهر نو، دیروز که آمدیم خیلی خوش آمد خدایی. کل اینمی مردم یک دفعه هجوم بردن از این آنوایی طرف و نانوایی دیگه. یک دفعه ای گفت که والا امی راست نباشه خود شما موسر. پالی ازی که باز کرمبول یا داری درس هم میخونی یا نه؟ و تو نشه که کل فکر طرف امی باشه. نه، درس هم میخونم. خیر ببینین. دیدمتون. سلام. ایلالا ما را کار داشته شما؟ سایل داشت. سایل داشت. بینندگان خوب تلویزیون آریانا نیوز، خانواده های که همیشه از طریق چینل یوتیوب تلویزیون آریانا گزارش های ما را تماشا میکنین، سلام و وقتتان بخیر باشه. یک گلگه که کوچک بکنم چون امی انتقادا سر همین لباس های زیاد میشه، اما گله بسیار رفیقانه و دوستانه میگم. او بیادر اگر من توانایی خریداریش هم داشته باشم، این مناسبات مدمی خانه نادرست است به دلیل از اینکه دیگه جایی نمانده، نه از پدلون، نه از کرمش، نه از یخنقاق. یخنقاق بگویم یا یخنقاق بگویم. پس مرا انتقاد میکنین همیشه که لباس های تکراری شده. خیر، کوشش خودم میکنیم که تکراری نباشه، کمی دم پوشیدنش وقفه بگیریم. یعنی یکیش اگه امروز پوشیدیم یکیش یک 2-3 روز بعد بپوشیم که کمک در چشمتان کم بخوره. ولی من نمیفهم که باز اینا اگه بگویم باز بعضیا بگویم نگفت، حالا ما ایران ماندیم، اگر بگویم هم دغم، اگر نگویم هم دغم. ولی یک کمک فکر بکنید، خیر قضاوت با شما به هر صورت. ولی همی که هر نظر و پیشنهاد شما می داشته باشین به نور به دو دیده بینیم دو چشمکای خود قبول داریم. تاج سر هستین و اینمی شما هستین که ما هستیم. به ناحیه 10 شهر کابل آمدیم، جایی که هیچ کسی نیست که به این شهر نو نامده باشه، به این ناحیه 10 شهر نو نامده باشه. میگن که شهر نو از شهر کونه کابل چی میگن؟ سرچشمه گرفته. اما یاد دوران مکتب بخیر کتاب جغرافیا که باز میگفتن از اونجا سرچشمه گرفته. دیگه ما امروز آمدیم به سمت شهر نو، چرا که چندین تغییر خوب را دیدیم در قسمت بازسازی و نوسازی. خواستیم از شهر نو بر شما گزارش داشته باشیم، تصویرها هم ببینین و شما لوحه پارک هم میبینین که چقدر مقبول ساختنش. چی یک رنگ استفاده کردن، رنگ سرخ و سبز. از این طرف و طرف هم دو طرفه شما ببینین تصویرها را از این منطقه. در این سمت هم که شما تصویرش داشتین، ما چون بریم امیال اجازه است خو باش که باز اون مثل تصویرها خوبتر به او خاطر اموجا امون مسجد 4 راهی حاجی یعقوب میشنه. نام امون مسجد به یادت است؟ نام مسجد فعلا یادم رفتم، 4 راهی حاجی یعقوب از دو قسمت. و اینی بلند منزله که تا هنوز حساب کتابش معلوم نیست که در اینجا چه وقت جور میشه. من تا اینا را به خاطر از این گفتم که شما ببینید که ما از کدام دروازه پارک شهر نو آمدیم و میخواهیم که داخل هم بریم. زیاد گپا در اینجا داریم، بیاییم که بریم. همین لالای ما دیدم مرد قالین فروشی در خود قالین فروشی که میری بسیار با مشکل تا بالا میکنن. اینمی لالا در سر شانه شیدان قالین گرفته، اینمیجا 1 ساعت شد. استاد هستی؟ جور هستی؟ سلام علیکم. بخیر است؟ بخیر، صحتمند. شکر الحمدلله. در مردم در قالین فروشی نمیتونه تا بالا کنه، یه خدای رنگ زور کار داره. تو در سر شانت گرفتی، از کجا رسیدی؟ از ما بیادر 45 سال عمرم است.
35 سال از اینمی کار میکنم. دمی شهر کابل میگردم، در پاکستان گشتیم، هر جا گشتیم در شهرم تو چکری سر شهر گشتاندیم. بیخی دم یک لنگ میگرد. دم یک لنگ ساعت 8 بجه صبح که میبرایم تا ساعت 8 شام اینجا میگردیم. شام تاریکم باشه سر شانیم تا طرف خانه یک لقمه نان و اولاد را پیدا کنم حلال ببرم در خانه. پس این کلان گپ است. اما گپی است که امی گشتنش یک ذره یک جنجال داره. خب ما میگردیم که پای نهر دقیقه گذارشا یک ذره حوصله‌گیر است. گفتی در ایران هم بودی؟ نه ایران نه، پاکستان بودم. در پاکستان در پشاور همی کارا میکردیم. در وقتای چیشان بود. در او زمان طالبای پیش 20 سال پیش. 20 سال پیش کارا میکردیم. باز چی شد باز اومدیم اینجا کار میکردیم. باز رفتیم پاکستان. کوچم پاکستان بود، خودم اینجا کار میکردم. باز این امارات اسلامی اومد کوچ خواردیم. والا کاربارم والا بیخی خراب شده. دم آوردیم خودم پشیمان هستم. بازم شکر از خداوند روزی رسان است میرسانه. ضعیف شده. ضعیف شدیم. این چی است از کجا گرفتی را که قانون وطنی است. عمر از 35 سالش است. 35 سال کارم شده اینیم. فکر میکنم نواریس. چی میگه برادر؟ 35 سالی کار داده؟ 35 سال استفاده کرده ایران نفر. از این پشما تالش دیگه پیدا نمیشه. اینی پشما رو که میبینی کلش رنگ طبیعی گوسفند خودش است. اصلی پشم اصلی پشم وطنی ها. 35 سال هم استفاده 35 سال هم استفاده شده اینیم قول. با حال هم کار میته. حال هم کار میته. هر چی کار کنه کارش میته. به نظر چند سالم رو دیگهش من او دیگه ما خود گفتم نمیتونم در قصد پیش خارجم میرم. بسیار مشکل. خب همین چند قیمت است؟ قیمت از این در دکانا که قیمت کنین از 120 130 دلار است. ما 5,500 قیمت میکنیم. 3000 خریدیم 3,500 400 میکنیم. من عکس مقصد یک چیز شوه. یک چیز شوه. بشک از خیر ببینی. شجاعتی قهرمان هستی. همین زندگی که نمی رقم میچرا نمی کلام. شکر هزار بار شکر. 8 نفر ناخور یک کارگرم خودم هست. خداوند روزی رسالت میرسونه. تشکر از شما. کاکایم دمی دینمی جایی که ما شیشته می نمیشه یک چند لحظه قبل دیدمش همینجا یک شیشت یگان چیز کم نه بالای سرش است. من نفهم از خودش است یا همون تا آمد اینجا یک شیشت همین قصه را شروع کرد. من نفهم گپ چیست. تو بیا اول همین نام تو به ما بگو. نام محمد دار. اینجا چیزا ما در وقت نجیب اسکر بودیم نمشته است. او نامه که تام اینجا نوشته کردی که چی نوشته کردی؟ کتی شوتال میگه کتی از این نوشته کرد. پاکم نمیشه. در کنار را اسکر بودیم پیش کماندان قلعه اردو جماعت سک. او خیلی عسکری هم؟ عسکری هم کرد. چند سال عسکری؟ از همین نسبت عسکری 6 سال. 2 سال 4 سال زاپا خدمت 2 سال مکلفیت. 6 سال. 6 سال. همون وقتا عسکری که می بردن میگم بسیار به سن خرد می بردن. او وقت ما رکشوان بودیم. ما را مردم پکتی عسکری نمیره تو را همونطور جبری میبره. کندار روان ما کت دکشلی جدید درس عسکری را به ما نشان داد. باز کنار روان کرد. اونجا دوره مکلفیت تیر کردیم. از قلعه اردو باز در قلعه اردو جلال آباد روان کرد. 4 سال اونجا تیر کردیم زاپا خدمت. چند ساله بودی که عسکری رفتی؟ بودیم 25 ساله بودیم. او قدر خرد نبودی؟ یقه خرد نبودیم. صحیح. چند ماش میگرفتی؟ او ارزانی بود یا قیمتی بود؟ از اول بود 2000 بود. باز زاپا خدمت 4000 بود. باز او وقت 1 کیلو گوشت چند بود؟ او وقت 1 کیلو گوشت بودی 100 روپا بود. 70 روپا بود. یعنی گزاره میشد اما ماش به یک فامیلی که اولاددار می بود؟ یا گزاره میشد. گزاره میشد. گزاره میشد. یک گوسفند 1200 1500 قیمت. خیلی بسیار ارزانی بوده دیگه اینا. ارزانی بوده. این حالا ما خود صبح تا شام که میزنیم و میکنیم خو هیچ چیز جور نمیشه. خود وقت شما حداقل ارزانی خوب بوده. خو ارزانی بود. ما خود ما نمیجراب است از 20
کلاس ماکس است، انگشتری و اشتکانه است. اینمی ترتیب و کلیبند است داریم. یار حال سودا میکنید؟ سودا میکنیم، 10 روز 20 روز میشنیم. تعداد پیسه ما زیاد شوه، روز یا 30 روپه کار میکنیم یا 40 روپه یا 100 روپه. حالی این بچه جوان کجاست زندگی اولاد؟ بچه ها خود گفتم که نه که اینمی تکلیف داریم، پدرم فوت کرده، کسی نداریم، توی نداریم، پیسه نداریم که یا توی کنیم یا کرای خانه را بتیم. یعنی که خودت چارسی هم نکردی؟ نه، دم فوت کردن پدر ما کدام 10 لک روپه مصرف شده. دادیم از زنگ یک شبخانه است، اونجا برای روز به تشناب می بردیم، با یک نظریه برک از پیش شهر چیزا. خیر باشه کاکا، والا جگر خون ما ساختی. خب بعد نصیب قسمت بوده که توی نکردی ها؟ یا میال 4-5 لک روپه زیاد قرضدار هستیم. لوگر زمین داریم، در وطن خود خانه داریم، کلش گرو و پرخته کده پدرم. حالا تا که تنها خودت هستی؟ تنها ما هستیم، پدرم 2 توی کده، مادر خودم فوت کده، مادر دیگه کته ما هست. برو شکر که امو هست. در ماجد زازی بابا خانه ماست، اونجا یک اینمو تو منزل 10 منزله است، دونمو زیرش 2 تا اتاق داده 2000 پرامتر. کی باز یعنی مصرف شما را فعلا میده؟ خود ما اینمی را میپروشیم، یا یک بسلمان میآید کمک میکنه 100-200 روپه و نمو را هم میخوریم، هم کرای خانه. بیا خیر باشه، همین گزارش که خلاص شد بیا از اینجا خو هستی. باز میبینیم. صحیح خانه باد، خیر ببین. با عزت باشی. زنده باش. ملایا میگه که یک غریب خوبی که خدا از 100 نماز میته بره. ما همیشه که شهر نو آمدیم، چه در رمضان چه غیر از رمضان، دمی بغل پارک شهر نو همین بورانی فروش ها همیشه می باشن. یک تا رفیق داشتیم که حال نمیفهمم اون هست یا نه. ما چم کمی تو هستی یا تا ایران رفتی؟ سلام علیکم. چیال داری بیادر؟ خیرتیست؟ جانا که جور است؟ خیر هستین؟ اندیوالا کلگی جور است؟ فضل خدا. لالای دیگه هم جور است؟ سلام، خوب است؟ ساعتون خوب است؟ خیر چون. چای خوردی؟ بله ها. کمک باشی متر. چی گپ است خیرتیست؟ خیرتی است. طبیعت خوبه. کجاست این دیوالا اینجا بیر بارک نیست؟ کلگی نرفته باش. بیر بارکای سابق نمونده، مردم از بیکاری میره. مجبور میشه که بره دیگه، چاره نمیمونه نه. دیر وقت شده این سنا اومدیم، نامت هم یادم رفت. سلطان احمد است. سلطان احمد جان. ببخشی بیادر، حالا شوق یک چیز میخوریم صبح یادمان نمیمونه. گپ چی رفتم؟ گپ بس کدام گپ قرار. خب از این بگو که دقیقه وقت که ما آمدیم چی گپ نو است، چی قصه نو است، پیش پارک چی گپ است، بگو که این کلگی خبر شود. پیش پارک همون گپای سابق است، گپای نو تازه نشده. خدمی پارک کار جریان داره دیگه. یک ذره ما میگیم که مراد از ما خفا و قار نکنه، غریب آزاری زیادتر شده. غریب آزاری زیادتر شده. هر چیزی که به غریب پایمال است. در حکومتی که به غریب کس پرسانش نمیکنه. مگه به قانونی وقت آدم بگوید تلخ است. ماسینا که مکون است. اما تو راست، اما تو راست. مگه از غریب کس پرسان نمیکنه. مجبور هستی که اون گپ بزنی دیگه. این روزگار است دیگه، پانو بالا تیر میشه، شب میشه، روز میشه. دیگه چاره نیست. تا که میگه پیسه داشتی به شکل اگه میگه قدر داری. اما تو راست. هر وقتی که پیسه نداشتی خلاص هستی دیگه. به شکل اگه به قدر زد خلاص میشه. هیچ کس نمیاد یادت نمیکنه. زنگ برات نمیزنه. زنگ چی که این مسکال نمیتن. صبح تلفن نمیون تا دیگر منتظر از که زنگ ده اینو میزنه. قربانم. چطور بازار کار شما؟ در حالت شکر خدا رو میکشیم. بازار نیست. بازارها شکست، مردم مسکین بیچاره از پیسه نیست، در توان کس چیز نیست. حالا 20 روپیه بسیاری نفر میگه 20 روپیه یک دانه نان بخورم، یک گیلاس چای سیر میکنم. 20 روپیه یک دانه بولونی بس توانش نداره. اما تو خود فکر میکنی، مردم خودم فکر میکنی، ملامت نمیکنیم، هیچ کسی رو ملامت نمیکنیم. نیست. یعنی شهر نو کی رقم از دیگه جاها دیگه شاید از اینکه بهتر مثلا. این ما که در گزارش‌ها میگردم میبینم دیگه جاها باز. حالا خب من میگم من نسبت به شهر نو دیگه جاها شاید وضعیتش خوبتر نباشه.
ولی من که تا جایی میبینم باز دیگه جای از شهر نو کرد. شاید ساعتای می 7 بجه شب بیاین از اون پایان از پیش مرجنسی چه کنین یک پیش مسجد مولا که بیروار باشن دیگه در این پارک سعی کنین در پیاده رو نه موتر پیدا میکنی و نه نفر پیدا میکنی. بخیر باشی، بسیار زیاد تشکر. شما هم جایتان انتقال پیدا کرده نه از اون طرفی آمدید؟ دیگه سون آمده موسی بودیم از دوست آمده میسون. خیر ببینیم. پولومی خو گرم تیار داریم. قربانت باز در ختم گزارش خبرتان خواهد گرفتیم. از بچهای شما کی از کی رفته؟ از بچهای ما دیگه اگه برات بگوییم کسش نرفته فعلا. خبر شکر که نمی تعقیب است دیگه که چه وقت پیدا میشه که بریم. ما هم نمی تعقیب هستیم. ما هم نمی سر بکشید. نه نگمش که قضا تصمیم نگیر. ما هستیم که رفتیم یک جای میریم. درست است. ما در خدمت یک خیر باش. گفتی کار داخل پارک جریان داره، ما هم رفتیم باز خبرتان میگیریم. خداحافظ تان. خداحافظ. دروازه پارک قبلا اینجا دیگه قسم بود، بسیار با یک شکلت مرا و بیجان شده بود. باز همیشه رالی کابل خیر ببینه که می دروازه‌ش هم یک ذره سر و وضعش جور کرده، حالا منظم دروازه موتر رو در اون قسمت نفر رو بگویم یا پیاده رو بگویم از این قسمت که نمیگه کام نو جور کرده. بیا کاکایم برو بیا. این حال چقدر بهتر شده. میتونی آمده بچه بیایم که بریم. سلام علیکم. جور هستی؟ بخیر هستی؟ صحتت خوب است؟ فضل خدا تشکر. چه شدی بچه؟ این باج در دروازه بند مانده بود. خب خیر است دیگه ان شاء الله باز بلد میشه. بسته باشه باز میشه. قربان چطور که جستاد بودی؟ دیگه همون تو آمدم در پارک اینجا گفتم یک چای بخوریم سر هم سبزا بشینیم. این ورق که سر کدام تو عرض نکرده باشی؟ نه خیر عرض نکردیم دیگه. یک شعر داشتم گفتم امور به خانش بگیرم که خودم سرودیم. نور علا نور، ما چه بهتر که یک شعر برای ما بخون. تشکر میکنم از شما و دستاندرکاران تلویزیون آریانا. قربان خواهش میکنم زنده باشین. اگه اجازه باشه به خانش مهربانی. اولی ربوک از کجا آمدی؟ از کابل هستی؟ چون لهجهت خو لهجه هراتیه. بله. اشتانی خوبی تیاری. اشتانی خوبی تیاری کجای برار. اینا که ایراتی است. باز ما از ولایت فاریاب هستیم. به ایرات هم گزاره کردیم اینجا چند وقت بودیم. خب بیشک. برو دیگه خیلی شعر میخوانیم. برای بینندای ما میخوانیم نه کاکایم میخوان. بله بسیار خوب. یعنی چی که آماده صحیح است؟ بیخی کل آماده استی بچه؟ برو بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. کمان رستم سال نو مبارک شه. موسوم کشت و کار آمد مبارک. خزان فخر میفروخت بر نرگس. نوروز خوش نسیم آمد مبارک. خوچی ها لانه ساختند در منزل. خوشی و چوچه هایشان مبارک. صدای شاد بلبلان صدای شاد چهچه بلبلان. پرواز پروانه روی گل مبارک. عاشق امسر نگشت در همه عمر. معشوق ز لاله‌زار آمد مبارک. متعلمان سوی مکتب شتابان. سرود و زنگ تعلیمشان مبارک. جنگ نفرین شد آخر شود صلح. ثبات و بیغمی آید مبارک. گفتم ملت ما می شود کامیاب. وقت پیشرفت آید مبارک. زمین سبزه شد و آب جاری ز هر سوی. دلیل زندگی آید مبارک. فغان رنجور بود گشته خرسند. بهار رهنما آمد مبارک. اینجا یک تن از شاعران خودجوش اصلا به نام عبدالرزاق فغان. تشکر میکنم از تلویزیون شما و بینندگان محترم. خدا انشاءالله تعالی ملت بزرگ افغانستان به صلح و آرامی و موفقیت و پیشرفت برسانه. این همین آرزوی ماست. بیا همین بغلم بیا کاکایم. قربانت شم. قربان احساست. از شعرتان بسیار زیاد تشکر میکنم از شما از بینندگان. با من خدا. خب بیاییم که بریم کمی پیشتر. یک موضوع هم باید براتون بگویم که دمی چند روز ساعت ما کمی خوب نیست. دوا هم میگیرم. اگر در گزارش ها کمی و کاستی ها زیادتر می باشه، در گذشته کم بود حال زیاد می باشه، مرا به بزرگواریتان بسیار زیاد عفو بکنین. چون همین دوا را که میگیری انتی بیوتیک باز همین یک رقم
دانه که آدم قاق میشه زار ضعیف میشه، چیز ما در جانمان نمانده، چیزی او هم ضعیف ما میسازه. به هر صورت سینمای پارک در اینجا یکی از مطرح ترین و سابقه دارترین سینما در شهر نو بود که آل نیست. تقریبا 4 سال قبل در اینجا به اساس حکمی که داده شده بود سینمای پارک تخریب شد. از 4 سال قبل به این طرف سینما در اینجا نیست. چقدر سر صداها شد در رسانه ها، همگی گفتن که نباید این سینما تخریب شود. اینجا بعض دکانکا بود، برگر فروشی ها بود، بعض وقت می آمدین ما هم یگان برگر می گرفتیم، برگر بسیار مزه‌دار هم داشتن. در اینجا فعلا این سینما نیست. یاد و خاطرات کسایی که برای ما گفته بودن که ما فقط امی جای سینمای پارک می خواهیم یک بار ببینیم که فعلا در جایش چه ساختن، چه تصمیم گرفتن که بسازن، اما تا هنوز چیز در اینجا دیده نمیشه جز ای که فقط هم جای خالی سینمای پارک در اینجا هست و تمام. خدا کنه که درست تصویر داشته باشیم از اینجا برای شما و قابل قبول بوده باشه برای شما. فعلا چیز نیست، شاید برنامه باشه که در آینده سایه سبز یا هم بعض دکان‌ها را اجازه بدن یا کدام گپ دیگه در اینجا باشه. ما و شما میخوایم که بریم داخل پارک بیشتر ببینیم دیگه چه تغییرات جدید در اینجا آمده. بسم الله بگو که پایتال در کدام چخوری نره. در اینی قسمت تغییر بسیار خوب میایه. فعلا اینجا کار جریان داره، میدانک فوتبال در روی قسمت است که یک دفعه ما گزارش لایف هم داشتیم در صبح زندگی بر شما. این قسمت فعلا اینی سنگ و گل خشت و ریگ کشیدن. اینجا هم کدام برنامه ها که خوب است. پیشتر یک رفیق ما بود گفت بیادر کاش یک چند وقت بعد میبینی که اینی قسمت هم سهم صحیح جور میشد بعد از اون میامدی. گفتم نه حالی هم باش که جریان کارم نشان بدیم بفهمن که اینجا هم کار جریان داره. و یک چشمم به یک چیز خورد که بسیار خاطره داره. ما یا تا هم از این خاطره داری یا بچه یا نه؟ چی از بگو اگه فهمیدی هم اینجا چی است؟ متواضع خرک؟ شما خرک میگی؟ خب یاد ای و گفته از این بچه خرک بگویم، متواضع بگویم، بخیر باشه. ما مکریان کهنه عزیز زیاد بود. باز ما یک زمان امرای رفیقها و اندیوالا وقتایی که نمیفهمیدیم بوژی آرد چند است، برنج چند است، بوره چند است، فقط در خانه که بامیان پخته میکردیم میگفتیم این چی است؟ باید قابلی باشه، باید گوشت باشه. خب همون جامون نوجوانی و همون گپایش همون وقت مزه می‌کرد. باز میرفتیم متواضع زدن از طرف صبح، بعد از او باز فوتبال میکردیم. بیا یک امتحان کنیم که چیزی مانده شیم از سابقه یا نمانده. میشه؟ ها؟ تو باش من یک امتحان کنم. مقصد ما گرم نکردیم خدا باز نشه که کدام گپ شوه. همی الان همی کمر همی اینی جگه گاهی ما درد گرفت، شانهای ما درد گرفت، بخی بیشیمه شدم. خیر باشه. کاکای ورزش کردن آمدی؟ سلام برسه. مزاحمت نشم. صحتت خوب است؟ ما با کمره هستیم، امیدوار هستیم مزاحمت نشده باشید. صحت خوب است؟ بخیر. قربانتان سلامت. همی الان خدا یک تا بالا کردیم دمو اینی جای ما درد گرفت. گرم نبود. یاد نوجوانی حال پیر شدیم، همه پیر شدیم خنده میکنه کلگی. خب نوجوانی دیگر رقم می باشه، دیگر رقم شما قامت می باشه. حالا خیلی 31 32 ساله شدیم. خوب هستین دیگه؟ شکر است. نامتون برام بگید. اسم حاجی انور است. آقای صاحب انور خانواده شهر نو است.
نه شورنم نیستیم موسو از منطقه چلستون. از منطقه چلستون است. بهترین منطقه چلستون است. آرام است. اینجا غیر سر صدای موتر. هر قدر که نزدیک شهر باشه وقت سر صدا زیاد. جنجال است، وقت است، آرامش خوده. بیرون از اینجا خونه مقدار کل جمعیت کاروبار است دیگه، مردم به تا و بالا میره، موتر، بایسیکل، موتورسیکل، خود جمعیت نفر. زیادتر مردم میاد زندگی اطراف خوش داره که روز خوش باشه. سیج باشه. کل گفت حالی جا که در تجمع کلی خدا گرفته خب به خاطر چی گفتی از همه چی؟ گفت چرا نمیریسی؟ گفت باش، گفت اینمیسو بدو است مام برم. وقت قصه از امو فکایی یادم آمد. در نانوایی بسیار بیروبار بود. یک نفر آمد دید که بیادر بیروبار است، گفت حال چی کنم که اینجا فرصتی شوه که نوبت ما برسه. آفرین. یک دفعه صدا کرد چیز زد، گفت او مردم از این میگه نانوایی او طرف که بری یک چند کوچه او طرف تر یک نانوایی نانم مفت میته. کل اینمی مردم یک دفعه هجوم بردن از این نانوایی طرف و نانوایی دیگه. یک دفعه ای گفت که والا همین راست نباشه خود شما همون سره. جالب است نه؟ والا خب اگر نزدیک هم می باشن میگه اگر راست هست نیست خب یعنی باشم همیشه. باشم همیشه وقت است. دیگه به هر صورت خوش شدم دیدم اونجا واسکتک از خودته. حالا 20 سال متواضع بشه. والا علاقمند سپورت از اون بچگی بودیم. دیگه اونمو که دوام دادیم یا حال ما حالت 60 نسبتا کم میایم یک 4 5 تا یک 6 تا. خواسته اگر نه والا. گفتی تو ما رو بخی چی ای سفیدی موی قضاوت کردی؟ خوب مطلب نیست، خوب تمرین عقب از هر چیز. تمرین که داشته باشی با نقص نداره در هیچ حالت. خوشحال باشید صاحب. مزاحم نمیشه. السلام السلام. بسیار تشکر از اینکه گزارش شما را بیننده هستین. اینمی که جوان یک رقم شاتای چپ و راست میزده، نمیجد شاتای هم تو خاندانی. بازی کرمبول یک تفریح بود. یک زمانی که در کابل، در هر جای کابل که میرفتی در پیتوا از این تختا ماندگی بود و مردم بازی میکرد. باز آستا امی بازی کرمبول کمرنگ شده رفت. کمرنگ شد، حالا فقط در یگان جای کابل بسیار کم است. مثلا مثل از که در شهر نو همینجا چند تخت است، رفیقا و دوستا یگان چکر میان اینجا کرمبول بازی میکنن. در حد تفریح اگر باشه مشکل نداره که بازار گپار ای طرف نبرن. همین نام تو چیست؟ زکی والا. چه بچه باجرات هستی تو؟ ولی کی یادت داده کرمبول؟ یاد گرفتم همیشه. یاد گرفتی همیشه؟ خودت یاد گرفتی یا کس دیگه برات یاد؟ خودم یاد گرفتم. خودت یاد گرفتی هم تو خدایی؟ خب حالا تو مکتب میری؟ صنف چند هستی؟ 3. صنف 3. پالی ازی که باز کرمبول یاد داری درس هم میخونی یا نه؟ و تو نشه که کل فکر طرف همی باشه؟ نه درس هم میخونم. خب صحیح. حالا اینجا آمدی که یکان چکرک میایی یا کدام وظیفه داری؟ کار میکنی؟ چرا؟ کار میکنم. اینجا چکر آمدم کار نبود. خب چی کار میکنی؟ ما موترشی میکنم. دمی 4 طرف پارک؟ دایی 4 طرف پارک نه دانی امیر است. خب باز یکان وقت دقا آوردی دیگه می کرمبول؟ دیدرک داری دیگه؟ یک تا دارم. 2 تا. صحیح. روز چقدر کار میکنی؟ میشه ساعت 1.5 ساعت هم کار میشه دیگه. ساعت 1.5. حالا تو نشه که گرم بیایی یک کل چیز بانا تو در خانه شدن که اینا پیسه بیانه تو یادت بره؟ نه. آفرین درسایتون بخون. صحیح است؟ تشکر. سر یک بچه باجرات است. خب یک میدان کرمبول هم بزنیم. ما را برده میتونی؟
اچھا ها اچھا تو بیا ببینیم. این دیگه بخیر میدگک ما هم رسیدیم به کجا؟ به قلب پارک شهر نو. قلبش هم اینجا میشنیم. چند دقیقه خوب که در اینجا آمدم. 4 طرف اینی دیوارکای که آل کاشیکاری شده و از سنگ بسیار خوب با کوالیتی درش استفاده کردن اینا نبود. اینی بلند گلدانا نبود که حالا از خوشبختانه اینجا خیلی مقبول ساخته و تنها چیزی که بود اونمو آبشار که صدایش از اونجا در گوش من میه. ما واقعا ای بار که به پارک شهر نو آمدیم یک احساس بسیار خوب دارم. تو هم مترسی نیستی بچه؟ فضای بسیار آرام است نه؟ اگر آدم بیاید اینجا اینی معانیگه کام تازه است در اینجا، یعنی این کام که در قسمت سرسبزی و مقبولی و کارهای تزییناتی باشه بسیار مقبول معلوم میشه و آدم باید او را با ارزش بدانه. در این فضا که آدم امروز یک دانه کتاب بیایه این صدای شرشره او در گوش آدم بیایه و در سر دیوارک بشینه و کتاب بخونه چقدر خوب یاد میگیره. نماها را در این گزارش البته یک چیز باید برتان بگویم که من کوشش کردم که مصاحبه کمتر داشته باشم. شما زیادتر تصویر گفتم ببینین به خاطر از اینکه تغییرات معلوم شود که چقدر تغییر آمده. یک سمت دیگه که در اونو قسمت هست طرف کوچه گلفروشی گفته میشه به اونو سمت او قسمت در اونوجا بعض تغییرات آمده بود که ما رو در گزارش صبح زندگی داشتیم. به او دلیل هم ای بار نخواستیم اون طرف بریم به او خاطر و اینجا فضا چقدر مقبول شده. بعض کسا عکس میگیرن اونو بچه کم ببینین در اوج عکس میگیرن. نام خدا چیزی را که من زیاد دیدم در اینجا که عکاسا چقدر زیاد شده نسبت به دفعه قبل. اما ترس نه هر کسی یک کامره را گرفته که در اینجا مقصد یک 4-5 برش شوه و در پلوش یگان قطعه عکس هم بگیره. این بچه هم اینجا عکس گرفتن. شما خوب هستین؟ تو بیا اینجا. بیا چرا از کامera فرار میکنی؟ چرا فرار کنم؟ نام چیز؟ سهراب جان عکس میگرفت. عکس میگرفتیم. از این کابل هستین یا از جای دیگه؟ از کابل هستیم. از این کابل. بله. چقدر وقت بعد پارک شهر نو میین؟ زیادتر روزای جمعه پنج شنبه نمی دفعه یک دفعه خور شاید. دفعه یک دفعه. دفعه یک دفعه. عالی یکاستان کی است؟ چند نفر؟ جان تنبال سه که بیجرات بیاین در اینجا سمسایی باجرات. یک رقم سر شما گل پاشان پاش دادن. از کدام توی آمده؟ چه رقم؟ نه روز معلوم بود دیگه تو برام. خب امروز تجلیل کردین؟ امروز تجلیل کردیم. بیشکتان است والا. خیر ببینین. دیدمتون. سلام. ایلالا ما را کار داشته شما؟ نه سایل داشت. خب سعید خدای آرش خیر ببینه. یک سلام خدا. کلام حالا تو از که در این دنیا هر کس در یک عالم است. دیگه هر کدوم دنیای خود آدم فکر و خیال خود از یگان وقت یگان کتابک هم گرفته میایین اینجا یا نه؟ زیادتر روزای پنجشنبه که از مکتب ما بریم این طرف میایم که کتابا یا خودمون جمع میشینیم اون کارخانگی خود که میام سیفیا بیا اما کارا کل تا نمی رقم. بله بشک مرا خیلی خوش میسازید. ما جوانای وطن ما را که میبینیم که در فضای سبز میان از اکسیژن بسیار صاف و پاک لذت میبرن، از مطالعه لذت میبرن، کتاب میخوانن. اینی آینده وطن خود دست اینی ما و شماست. از ما یک ذره سفید شدیم شما خوبی. خوش باشید. الکسا رو بدل تان گرفت. خداحافظ. بخیر باشین. بری خداحافظ تان. خب فرصت ما هم تمام است.
ناگزیر هستیم که خداحافظی بکنیم و بر امروز به نظر ما که همه قدر کفایت میکنه. یک دو تا وطندار ما مینمی ششته ماچم کابلیستن یا از کدام ولایت آمدن. حالا خب نوبت از دیگه اجازه است بیایم یا نه؟ السلام علیکم، بخیر هستین؟ بخیر هستین؟ چه خبر احوال برادر؟ خوب هستین؟ بخیر؟ قربانتان سلام. والا ایتی از دور مدیدین گفتم شاید چقدر پیشاین ترش باشیم مگم همین سلام علیکی چقدر شیرین بود. قربانت سلامت باشین، زنده باشین. بخیر هستین؟ از کدام ولایت هستین؟ از ولایت نیمروز هستیم. تقریبا دیروز نه پری روز آمدیم به کابل جان. خب او چیتان میشن؟ او بچه مامای ما است. بچه مامایت است. بله. شما هم از نیمروز هستید؟ او بله سوم هم شد نیمروز آمده. خب بعد از چقدر وقت بعد کابل آمدید؟ والا به تمام جمهوریت خونه آمده بودیم. پس از امارات که آمد انشالله این دفعه سوم ما است که میایم کابل انشالله. چرا نمی آمدی این وقت؟ مشکلات زیاد بود خدایی. ما نمیتونستیم که از نیمروز بیخی به هلمند بیایم، از هلمند تا قندار بیایم. از قندار تا طرف خو بیخی خیلی سخت بود، بیخی نتونستیم. مشکلات امنیتی زیاد. خب صحیح. بیای خیلی دیگه اونم باز سر از این گپا کس باز گپای ما شما بوی سیاسی نتا گمش کی یک طرف میمانیم. تشکر، خوشحال. ما شما هم گپکای وطنی خدا بزنیم اموش صحیح است. ما در خدمت. بیخی صحیح. خانه جایداد وجود در نیمروز داری؟ بله او دارم الحمدلله. خانه دارم، جایداد دارم الحمدلله. دهقانی هم میکنی؟ او دهقانی هم میکنیم. نگفتی دمی اطراف باشه که دهقانی نکنی به دردم نمیخوری. او دیگه اطراف خب به خاطر دهقانی است. با اطراف بغیر از دهقانی دیگه کسب و کارم نیست. همو دهقانی است دیگه. با اونان رکز سر زمین میشینی میخوری دیگه او دیگه کیف. او الحمدلله بخیر، بس از خدا راضی هستی. به شک. پارک شارنه اولین دفعه آمدی یا آدمی سه دفعه که از نیمروز کابل آمده بودی آمدی؟ نه امی سه دفعه که به کابل آمدم به پارک شهر نو. دیروز که آمدیم خیلی خوش آمد خدایی. باز دیروزم تقریبا ساعت 10 آمدیم تا ساعت 12 اینجا شیشته بودیم. امروز هم صبح که آمدم عجب فضای خوبی داره ماشاءالله. خوب یک فضای جانانه داره. بس همینجا صبح تا شیشته ماشاءالله. من میگم همیشه بیخی یک هفته باش کیف کن. آخر بینیو که بیخی یک هفته یک ماه باشیم ان شاء الله ساعت کس پیسام نمیگیره. نه هیچ گپ. مفته. خوش باشین. چی بتیم براتون شوله قابلی شوروا کدامش؟ زنده باشین. خیر. نه سلا نمیکنم، مقصد هر کدامش که میخوای چاشت است. دفترم هم نزدیک است، خانه‌ام نزدیک است، شما از نیمروز جا میمان. خیر ببینی برادر، هر چیز به ما رسید. تشکر بسیار. تشکر. مقصد قربانت. زنده باشی. تشکر. خوش شدم از دیدنتان. بخیر باشین. قربانتان. در نیمروز پارک هست مثل شارنو؟ یاره نیمروز آب نداره. به خاطر از این پارک هم نداره. جای خشک است و گرد و غبار و چیز زیاد است. تو فضای صاف هم چندان نداره. توانه. نداره. چه وقت میری نیمروز بخیر؟ ان شاء الله یک سه چهار روز همینجا هستیم. من فکر میکنم که یک هفته دیگه هم هستیم. مزید داده. ان شاء الله الرحمن بخیر. تشکر. بخیر باشی. نه ما گفتم که کاسا زیاد شده. جور هستی؟ بخیر هستی؟ سلامت هستی بخیر. سلام بیادر یعنی بزرگوارا رو ببینید. خوش شدیم از دیدنت با همکارایتان کلش والا هر شب برنامه‌هایت تعقیب میکنیم. روز در کارت سیب و کارت 4 بودن شد. خوب هستیم شما. چیز خدمت است، چیز ضرورت است. با عزت باشی. پتوگا کنداختی قدم میزنی. چطور کنیم همون یک چکر طرف شو. میگم تا که میتونی لذت. نام خدا این لالای باش که پرسان بکنم که از این صبح تا بال چند نفر عکس گرفته در پارک. نامتم بگو. عبدالقدوس غفاری است. غفاری صاحب چند نفر عکس شکندی امروز؟ 2 نفر. 2 نفر؟ یکیش خوبه در این قدر بیر بارک چی میگه تو 2 نفر؟ آخه 20 نفر؟ حال خب بیکاری است، مردم دل خوش هم نداره، اقتدار پیسه نداره. دیگه مفت هم عکس کندی؟ والا بعضی جوانا را گرفتیم عکس. ولی باز اگه مفت بکنی به تو چی میمونه؟ خو روزت بیگا میشه. خب باز با برکت از یگان تو پیسه کشم پیدا میشه. یک قطعه عکس چند است؟ 10 روپیه. باز کسایی که پیسه نداره 5 روپیه میگیریم برش. یعنی قدر زحمت بکش خدا کچ کو کور در دور برو نزدیک برو آخرام 5 روپیه. بیکاری از دیگه. باز میشه روز 1 2 3 400. خوب است که کامرا تیل نمیخوره. اگه تیل میخورد خدای 5 روپیه چیز نمیخوره. تیل خونه میخوره اگه پیش انجینرش بره باز 4 500 1000 تا میگیره. ده چند تیل میخوره. 100%. خوش باشی. بخیر باشی همچنان. سلامت. فرصت ما تمام است. وقت گزارش ما تمام است. ناگزیر هستیم خداحافظی بکنیم. این بود گزارش ما از تغییرات خوب و جدید در پارک
شهر نو. بیاین در پالین که از جای خداحافظی کنیم که تمی عکاسای عزیز ما. بیا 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 بیا. این رفیقا را همیشه دیدین، مصاحبه هم کردیم همراهشان. دیگه خیر ببینیم که تدارکات مردم هم میکنیم، میمون نوازیشان هم میکنیم. تشکر بسیار زیاد، بخیر باشه، خودتان هم نظر دیگه. چی کنیم دیگه؟ دیگه این می کارم است دیگه، می کارم نکنیم. بیشک خیره، رزق و روزی حلال است. همون نیست؟ قربان. فرصت ما تمام است تا فردا یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه باشه.